درود احترامات خدمت همه شما خوبان. امید که از گذشت روزگار در امان باشید، همچنان صحتمند و سرحال باشید. دوستا باشیم که تریپل اچ خوش آمدید. بعد از یک روز تاخیر بازم روی برنامه ادوانس فوتوشاپ. خب دیروز معمولا روز یکشنبه بود و من یک مقدار کار داشتم و روزای یکشنبه معمولا تعطیل است. روزای یکشنبه یک تعطیل است، پس من تعطیل نیستم. درسته؟ یک تریکس برای دوستا مگم. خب ما قبل از او یک ویدیوی دیگر داشتیم به نام چینلز، درسته؟ کلر چینلز. خب روی زو کار کردیم. امروز میایم روی چی کار میکنیم؟ ادجستمنتس، تنظیم کردن. داخل فوتوشاپ یک چیز داریم به نام ادجستمنتس. خب بیاین ببینیم که کار کرده ادجستمنتس چی است. خب دوستا نیاز به گفتن نیست، برنامه فوتوشاپتان رو باز کنید و تمرین کنید. بعد از این ویدیو رو دیدین دیگه همزمان هم نمیشم ببینید هم تمرین کنید. خب روی چی کار میکنیم امروز؟ روی ادجستمنت. ببینید ادجستمنت در کجا موقعیت داره، کجاست ادجستمنت من نمیبینم. شما میبینین؟ خب پس برین در کجا؟ یعنی قسمت بالا اینجا چی داریم به نام ایمیج گرفتین. بعد از ایمیج چی داریم؟ ادجستمنتس یعنی تنظیم کردن. ببین وقت روی زیر رفتین اینجا 1009 گزینه دیگه داره. brightness and contrast, level, curve, exposure, vibrance, hue, saturation, color balance و extra and extra. خب ببینید در بین هر 4 دانه یک خط دیگه، در بین از این 6 تا دیگه یک خط دیگه، بین از این 4 5 دانه دیگه یک خط دیگه، یعنی دو یک خط دیگه. یعنی که در اینجا است این ناخنی فوتوشاپ دیزاین کرده. یعنی 4 تقریبا کار شبیه هم را میکنه و یعنی چند تا دیگه کار شبیه هم را میکنه. یعنی 4 5 تا دیگه کار شبیه هم دیگه میکنه. این کارایشان شبیه است کار کرچه. این دو تا دیگه هم کار شبیه است. این چند تا دیگه هم کارشی شبیه هم دیگه است. خب دوستا ادجستمنت میخوایم رنگ عکس خود برایتنس را کانتراست یک چیز تغییر بدیم. خب میایم اولین گزینش روی چی تست کار میکنم که زیاد است، وقت زیاد میگیره. برایتنس اند کانتراست می روی برایتنس اند کانتراست. خب وقتی شما برایتنس زیاد میکنین عکس شما چی روشن میشه. وقتی کانتراست را زیاد میکنین کانتراست ببینین کانتراست عکس شما این روشنیش زیاد میشه. نه کانتراست چیه؟ کانتراست کسا انمی درجه تفکیک بین روشنی و سیاهی، بین روشنی و تاریکی. در بین روشنی و تاریکی تو چقدر کانتراست بدیم، چقدر تفکیک بدیم. ما ببینید اینی که بمونگه در بین جایی که تاریک و چیه چقدر بینش تفکیک بدیم. او جایی که سیاه‌تر میشه، جایی که سفیدتر میشه، تفکیکش زیاد میشه. برایتنس همه در عموم سفید میکنه. شما از این طریقه میتونین مثلا آلت خود وقتی بگیریم ببینید یک ریست میاد، درسته؟ ریست می‌کنیم دوباره. آلت محکم بگیرید. ما یک مقدار برایتنس زیاد میکنم ببینید این مکسیمم گفتیم چی. یک کم دیگه هم کانتراست اضافه میکنم. این شد یک عکس، درسته؟ دوباره کنترل زد میکنم روی لیر خونی. خب دوباره روی ایمیج میریم و روی چی لیول. روی لیول که رفتین دوستا در لیولز هم ببینید اینجا به صورت دیفالت یک چند چی داره که من اصلا استفاده نکردم. اگه شما بعضی اوقات دل شما شد از اینجا استفاده کنید، دل شما شد که من در زندگی استفاده نکردم از این چیزا، درسته؟ خب روی اینجا هم داریم RGB که در درس قبلی برای شما کسایی که درس قبلی رو ندیدن لینک بالا مراجعه کنید حتما در اونجا. خب که چیرا چینل کلر چینل برای شما گفتم RGB و CMYK اینا رو، درسته؟ اینجا یک RGB داره که شما در کل در عموم RGB رو میتونید تغییر بدین، درسته؟ یعنی RGB رو میتونید از اینجا. خب این لیول است. پیش از او یک گپ دیگر بگم. یعنی ببینید این از اینجا تا اینجا دو دونه علامتی که اینجا سه دونه علامت دارین در وسط یک دونه دو دیگه در بغل. از این قسمت تا این قسمت میگه سفیدی شما تا چی حد است، درسته؟ وقتی که این از این قسمت تا این قسمت میگه سیاهی شما، سیاهی تاریکی عکس شما چقدر است. این لیولش نشان میده. یک در اینجا هم گزینه آلت بگیرین دوباره یک گزینه ریست میاد، درسته؟ بعضی اوقات مثلا شما آتو بزنید یک نتیجه میده، درسته؟ ببینید یک نتیجه داد، درسته؟ و بعضی اوقات این آتو نتیجه صحیح نمیده. و دیل خودتون اسکلم کن. من معمولا خود من اینجوری کار میکنم. یعنی ببینید با این لیول خود رنگ زیر تنظیم میکنم. این شما خودتون ببینید عکس قبلی رو ببینید، این عکس ببینید، درسته؟ من روی هیستوری خود میرم. شما ببینید تفکیک. پس با لیرز خود چی کردم؟ رنگ زیر ادجست کردم. با ادجست خود از طریق لیول رنگ زیر ادجست کردم. دیگه داریم کرو داریم. خب روی لیولز موریم یک چند چی مانده. با دوباره روی لیولز این روی RGB شما کردیم، درسته؟ و یک چیز دیگه در اینجا دارین. این شما این دو سه علامت قلم دارین. اینی رو که بگیرین شما مثلا از اینجا رنگ سیاهی که همون جایی که سیاه است انتخاب کنید. وقتی که انتخاب کنین شما بگیرین سعی کنید کلا سیاهی رو
سیاهی اون جای را زیاد میکنه، درسته؟ اگر سفیدی رو بگیرین ایر بیا یک روی عکس دیگه کار میکنم، اینمی لول. خب مثلا ببینین اینی عکس ما در کجا گرفتم، یادش بخیر زمان ما فعال مدنی بودیم و 4 طرف مورش نه تا کنفرانس های بین المللی داشتیم. خود سمرقند رفته بودیم، ازبکستان یک کنفرانس بود، خب ما هم در اونجا یک عضو از حرکت مدنی هم بودم و فوتوگرافر و فوتو ژورنالیست هم بودم. درست گذشته از گپا. یعنی عکس خود چی میگم؟ مثلا میگم کلرش ادجست نیسته، پس چی کار میکنم؟ از روی ادجستمنت میرم روی لیولز، درسته؟ روی لیولز میرم. این چیزا رو برایش گفتم، درسته؟ این از اینجا من میگم اینی ساحه عکس رو زوم میکنم، میگم اینی ساحه برای من چی شوه؟ یک ذره تاریک تر شوه. ببینید اونمون ساحه رو برای من چی کار کرد؟ تاریک تر کرد. من انتر میکنم، دوباره زوم اوت میکنم، ببینید تغییر عکس را. من دوباره روی پراپرتیز میام، یه عکس بود، این یه عکس بود. خب دوباره روی از این میرم، دوباره انمی ادجستمنت لیول شارتکت چی هست؟ کنترل ال. من بار روی زنم دیگه کنترل ال میزنم، درسته؟ خب اینی رو میگیرم، میگم سفیدی یک ساحه رو برای من چی کار کنم؟ زیاد کنم. مثلا یک جای رنگ سفید من میخوایم که عکس من مقبول شه، درسته؟ خب شما کار یاد بگیرید دیگه. یک جایی که سفیدی زیاد باشد، سفیدی مثلا در کجا است؟ در کجاست؟ من میگم این قسمت های رنگ سفید ترین تقریبا دمی ساحه هست. ببینید برای من چی کار کرد؟ سفیدی از این عکس در اون جاهایی که سفید بود اوکی کرد. یعنی شما ببینید پیش روی ایتان این عکس است و این عکس است. شما از این طریق خودتان کار کنید، میتونید خیلی چیزای خوب را در بیارید. خب یک دوم بازم روی کنترل امیر، پس روی حالت قبلیش میریم، کنترل ال مرو. یک گزینه دیگه داریم ردش رو میخوای تغییر بدید، درسته؟ جاهایی که سرخ او را تغییر میده، کم کم تغییر بدین، خیلی زیاد نه، درسته؟ ببینید او برای شما فهمیدم رنگای سرخ چی شده. خب دفعه دیگه میخواین رنگ گرینز را، درسته؟ این گرینز ما بوده اینجا اینمی فاصله دوره، ایره چی کار میکنه؟ این گرینز، رنگای گرین ما چی میکنه؟ تغییر میخوره. بازم میگم بلو، ده این چیز که رنگ بلو باشه، ده این بلو رو ببینید واضح. یعنی اینجا رنگ بلو است، اگر دری خود عکس هم رنگ بلو است، یعنی شرطا رنگ چیه؟ بلویه. کم کم تغییر بدین، خب زیاد تغییر بدین این کار نمونه. خب این شد از قسمت لیول که من را کنسل میکنم. خب دیگه داریم روی ادجستمنت لیرز به نام کرو هم گفتم 4 کار یک نوع کار کرد داره. شما از اینجا کرو بگیرین، آر جی بی، رد، گرین، بلو رو بگیرین، هر کاری که میکنین. این از شما اینجا یک برایش چی داره، یک جدول میتونید کم زیاد رسم کنید. از کرو درست استفاده کنید، شما میتونید خوب چیزا رسم کنید. مثلا من میگم ریدز از تغییر بدید، درسته؟ از قسمت ریدز اینی رو اینجا قدر بگیر، اینجا اینی قدر بگیر دیگه. بلویش هم مرخم، ردش هم مرخم. این کارکرد چی است؟ کرو است. خب کرو هم شما امتحان کنید. دیگه اکسپوژر دارم. اکسپوژر قصد این روشنی و تاریکیه، درسته؟ اکسپوژر که معمولا عکس میگیرین میگه باید اکسپوژر 0 باشد. همیشه عکس خوبترین عکس ما یک اکسپوژر 0 باشد، درسته؟ ما روی چی برم؟ اکسپوژر خب رفتم این مثلا آف ساید چی باشد دیگه باشد، تامش تنظیمات شما جور کنید، درسته؟ شما میتونید عکستون واضح پریویو اون باشد، تغییرات عکس ببینید خودتان، مطابق میل خودتان عکسایتان ادیت کنید. دیگه خواهش میکنم که عکسایتان خور مادر نکنید بباشین دیگه، فقط چی کار کنید؟ ادیت کنید، اصلاح کنید. خب دوستان گزینه‌های دیگه هم زیاد هستن، در اونجایی که شما امتحان کنید درس از ما دور دراز میشه. خب بیایم تا که ویدیو قطع نشه یک چند چیز دیگه هم کار کنیم. وایبرنس اینجا ببینید، وایبرنس داریم اینجا معمولا اینه شما وایبرنس هم امتحان کنید. این کم و زیادی رنگ شما کم رنگ باشد، زیاد باشد، چی بشه، سچوریشن چه معمولا عکس‌ها را کلا در خورده بگیره، همچنینش کلا بی رنگ مونه، درسته؟ این گزینه‌های است اینجا. خب امروز درس ما واقعا دور دراز میشه، ویدیو امروز به قطع شده است، نزدیک به 12 دقیقه میشه. خب برای امروز همینقدر کافی است. خب دوستان تشکر از اینکه تا حال برنامه ما را بیننده بودید یا ویدیوی ما را دیدین. خب مطمئن هستم که ادجستمنت یاد گرفتین، یک تعدادش گفتم. خب شما از میتونین کارهای خود را به صورت درست و اساسی انجام بدین. تا دیدار بعد شاد و پیروز باشید.